pressure that the day and night guests, the how, thousand gulle of Tashir, Mosh, Boon, Shostez, Shabnam, the Chaman, the Starun, Hazera, Hole, Gaul, the Sahar, Tarjah, Kodat, Hosh, the Don, Harun, the Tar. در یک همچین فضای با صفا و طراوت زیبا و قشنگ یک صبح بهاری یک جوون خوشگل خوش قیافه خوش قد و هیکل یک نظامی سپاهی ماهرخی چشم و چراغ سپاه نایب اول به وجاهت شما ماه شب چهارده نجم فلک عاشق سرگوشیش زهره فرشته در آسمان ها به داوه عشق طرفدار هماغوشیش طلبکار هماغوشیش یا بهتر بگم هوسدار هماغوشیش نگر رخشان تو شبه چکمش خفته یکی شیر به هر تکمش به هر تکمه از لباس نظامیش یه شیر خوابیده یه شیر جیان با خوشی و شمشیری که در دست من شیر است حسن و جمال این جوان نظامی بافته بر گردن جانها و کمند نام کمندش شده واکسین بند کرده منوچه پدر نام او تازه تر از شاخ گل اندام یعنی در این صبح زیبا و قشنگ بهاری هنوز در خواب ناز و عمیقی فرو رفت و تا به حال هم هفت پادشاه رو خواب دید اما الان با اشاره من سر از خواب ناز برمیداره چشماشو میمالونه و بیدار میشه چشم به ما بیدار برآمد ز خواب با رخ تابنده تر از آفتاب توجه فرمید رخش از آفتاب قلمتاب هم تابنده تر است صبح خیر جناب سروان صبح خیر ببینم جناب سروان امیدوارم که دیشب را جناب علی خوب خوابیدید و خوابای خوش دیدید و خوابای طلایی دیدید بله نه خیر اصلا محلمون هم نمیشه انگار نه انگار که هم ازش تحریف و تمجید کرد خب چه میشه کرد جوانیست دیگه به قول فرانسوی ها میگن سلا جونس و به قول فردوسی خودمون میگه جوان است و جویان نام آمده است در هر حال بگذاریم اما روز چو روز خوش آدینه بود روز جمعه بود تعطیلی بود این جوان نظامی در گروه خدمت عادی نبود خاص به میل دل و وفق مرام روز خوش خویش رسانت بشام خاص روز تعطیلیش رو خوش بگذرونه و به قول امروزی ها حالی بکنه اما چون ز هوس های فزون از شما هیچ نبودش هوسی جز شکار اسب طلب کرد و تفنگ و فشار تشریف بیارید اینجا جناب سروان ببینم این تفنگتون این هم قطار فشنگتون اما اسبتون اسبتون رو کجا بستن؟ ایدار بر من اسبشون کجا بستن؟ آها یاد آمد اسبشون دهنش رو بستن به این پایه صندلی خودم آها پیداش کردم ببن اسب طلب کرد و تفنگ و پیشنگ تاخت به صحرا پی نخجیر و رنگ برخی بازوی توافق
işte yol olsun bir tavuk almış. Hop şama alınca bunu hoşgele hoş kıyafet o der hal şikar. Kenar این چشمه سار در دل این کوهسار داشته باشینش کامل برم سلام یه خوشگلک دیگه یه آفت دلها یک الهه عشق به نام زهره فرشته در آسمان است از طرف نیز در این صبحگاه زهره به این دختر خانوی ما آلهه عشق خداوند ناز آدمیان را به محبت گداز پیشه به ها پیشه به پیشه به آشقی آموختن خرمن ابنا به بشر سوختن شغلش حرفش آموزش پرورش عشق و آشقیه یعنی از اول خلقت بشریت تا به حال تمام عشاق جهان رو همه عاشق معشوق ها رو به هم رسونده عشق بین اونها رو به هم گره زده به هم پیوند زده مثلا عشق لیلی رو به مجنون شیرین رو به فرهاد وامق رو به عذرا نمیدونم بیژن رو به منیژه یوسف رو به زلیخا و غیره و غیره و توی اروپا هم عشق رومئو رو به کی آفرین به جولیت رسونده اما حالا که خودمون با این کارم کار بسیار قشنگ و جالبی هست به قول امروزی ها خیلی باحاله ای کاش خدا یک عنایتی هم به من میکرد این آخر عمری ما دست از این شعر شاعری برمیداشتیم میرفتیم دنبال پیوند عشق و عاشقی جهانی همه ملت ها رو هم عاشق و معشوق میکرد اما افسوس که اینطور نشد خب اینطور نشده حالا باید چیکار بکنم عرض کنم که وقتی که این زهره خانم در طول این زمان و در طول تاریخ این همه عشق و عاشقی ها رو به هم رسونده عشق اونها رو به هم پیوند زده گره زده دیگه از این کار خسته شده عاجز شده خسته و عاجز شده از کار خویش واله و آشفته چو افکار خویش خواست بر این خستگی آورد شکست یک دو سه ساعت کشد از کار دست از آسمون بیاد به زمین سیل گل و گردش باقی کند تازه ز گل گشت دماغ برای این کار اولین چیزی که به فکرش رسید این بود که کنگ زبر کسبت افلاکیان اینا رو بهش میگن کسبت افلاکیان لباس فرشته ها منظر هم این دوتا بار چقدر زیبا و قشنگه گمون کنم سفارش مزون کریستیان دیور یا شانل باشه یا تل دفیدوس از یعنی در هر حال کنز بر کسبت افلاکیان کرد به تن البسه خاکیان بعدم هفت قلم خودش به آرامش کرد خیشتن آراز به شکل بشر سوی زمین کرد زکیهان گذر آمد از آرامگه خود خرود آمد
اینجا میره، میره با اون سون که منوچهر. منوچهر کجاست؟ سوار بر اسب زیر درختی به لب چشم سار. اونجا ناگهان چشم زهره میفته به چشم سوار. چند لحظه نگاهشو به هم برخار میکنه، نگاهشو به هم گره میخوره، رعد و برق میزنه، توفانی برپا میشه، توفانی از عشق منوچهر در قلب زهره که تا چند لحظه دیگه مشاهده و ملاحظه خواهید فرمود.